گورها همواره برای باستانشناسان و دنبال کنندگان گنج جذاب بوده‌اند، چرا که بسیاری از اکتشافات از همین گورهای باستانی به دست می‌آیند، اما این گورها اغلب به افراد مشهور تاریخ تعلق ندارد. یا می‌دانید کریستوف کلمب که از اقیانوس اطلس گذشت و مسیر را برای استعمار قاره آمریکا باز کرد در کجا دفن شده است؟ و یا مقبره لئوناردو داوینچی، مشهورترین و تاثیرگذارترین چهره ایتالیایی رنسانس کجاست؟ دانستن این موضوع شاید برای همه اهمیت نداشته باشد، اما قطعاً یافتن این گورها برای تاریخ‌دانها و باستانشناسها مهم است، چون اطلاعات ارزشمندی را در اختیار آنها می‌گذارد. هرچند این اکتشافات می‌تواند اطلاعاتی را درباره جنسیت، قومیت، ارتباطات خانوادگی افراد ارائه دهد و مهمترین ابهامات تاریخی را برطرف کند. در ادامه چهره‌های مشهوری که مکان دفن آنها نامشخص است را معرفی می‌کنیم. پس با ما همراه باشید. شاید یکی از بی‌شرمانه‌ترین اعمال ریچارد سوم دستور قتل 2 برادرزاده جوانش یعنی ادوارد 12 ساله و ریچارد 9 ساله باشد. پس از مرگ پدر ادوارد در سال 1483 میلادی، برادرش ریچارد تاج تخت را با عنوان ریچارد سوم به دست گرفت و 2 شاهزاده جوان را به ظاهر برای محافظت از خودشان تا زمانی که یکی از آنها به اندازه کافی بزرگ شود در برج لندن حبس کرد. با این حال شاهزاده‌ها دیگر هرگز دیده نشدند و ادعا می شود که ریچارد سوم آنها را در همان سال به قتل رساند. در قرن 17 کارگران 2 اسکلت کوچک را در برج کشف کردند، اما مشخص نیست که آیا آنها استخوان‌های شاهزاده‌های گم شده بودند یا نه. موکتزوما دوم پیش از هجوم اسپانیایی‌ها یکی از آخرین امپراتورهای مکزیک مرکزی بود. مشهور بود که موکتزوما دوم امیدوار است اسپانیایی‌های مهاجم را آرام کند و سعی کرد آنها را با طلا بخرد. 2 روایت متفاوت درباره مرگ موکتزوما دوم در سال 1520 وجود دارد: اینکه از سوی یکی از اسپانیایی‌ها به او خیانت شد یا اینکه توسط یکی از مردم خودش مجروح و کشته شد. بر اساس برخی از گزارش‌ها جسد او چند روز بعد سوزانده شد، اما بقایای او هرگز پیدا نشد. آتاهوالپا رهبر مصمم یک شورش بومی موفق در حوزه آمازون و کوههای آن علیه نایب السلطنه پرو بود. این شورش در سال 1742 در گران پاژونال در پرو اسپانیا در میان مردم آشانینکا آغاز شد. سرنوشتی مشابه موکتزوما برای آتاهوالپا آخرین امپراتور اینکاها رقم زد که در سال 1533 میلادی در راهه کوزکو واقع در پرو توسط فاتحان اسپانیایی به فرماندهی فرانسیسکو پیزارو به اسارت درآمد. آتاهوالپا پیشنهاد داد که با پر کردن یک اتاق با طلا و 2 اتاق دیگر با نقره آزادی خود را بخرد، اما پس از رسیدن مقدار زیادی از گنج، پیزارو دستور اعدام آتاهوالپا را صادر کرد. گفته می شود که او را با رسوم مسیحیت دفن کردند، اما چندین روایت نشان می دهد که جسد او بعداً توسط پیروانش نقش قبر شد. امروز محل دفن او مشخص نیست. محل بقای کریستوف کلمب، کاوشگر جنوبایی که برای نخستین بار از اقیانوس اطلس گذشت و مسیر را برای استعمار قاره آمریکا توسط اروپایی‌ها هموار کرد، هنوز مشخص نیست. پس از درگذشت کلمب در سال 1506 میلادی، جسد او در وایادولید واقع در اسپانیا دفن شد، اما بعدها نقش قبر شد و نخست در سویل واقع در اسپانیا و سپس در سانتو دومینگو واقع در جمهوری دومینیکن دفن شد. اکنون مقام‌های سانتو دومینگو و سویل هر دو ادعا می‌کنند که استخوان‌های کلمب را در اختیار دارند و هیچ کس نمی‌داند که کدام حقیقت را می‌گویند. کامهامه‌ها اول نخستین پادشاه جزایر هاوایی بود. در ابتدا همه جزیره‌های هاوایی را یک خانواده سلطنتی متفاوت اداره می‌کرد.
خانواده کامهامه‌ها صاحب بزرگترین این جزیره‌ها یعنی هاوایی بود. تصور می‌شد کامهامه‌ها یک پیشگویی بومی هاوایی را عملی خواهد کرد و پادشاه تمام جزایر خواهد شد. در سال 1795 میلادی او پس از سالها نبرد و مذاکره صاحب این عنوان شد و تا زمان مرگش در سال 1819 پادشاه باقی ماند. استخوان‌های او در یک غار مقدس قرار داده شدند و موقعیت مکانی آن نیز بر اساس نوع سنت هاوایی مخفی نگه داشته شد. تکامس یکی از رهبران مردم شومنی بود که سعی داشت بومیان آمریکا را متحد کند تا در برابر اشغال سرزمین‌های خود توسط ایالات متحده اولیه مقاومت کند. او در سال 1768 میلادی در اوهایو متولد شد و چندین سال با استعمارگران جنگید. تکامس در جنگ سال 1812 میلادی با بریتانیا علیه ایالات متحده آمریکا متحد شد، اما انگلیسی‌ها او را رها کردند و تکامس در سال 1813 حین رهبری گروهی از سربازان برای مقابله با سربازان بیشمار آمریکایی درگذشت. گفته می‌شود که او در نزدیکی زمین نبرد دفن شد، اما هیچ سند قطعی موجود نیست. لئوناردو داوینچی که هنرمند، مهندس و دانشمند بود، شاید مشهورترین چهره ایتالیایی رنسانس باشد، اما هیچ کس مطلع نیست که استخوان‌های او دقیقاً در چه نقطه‌ای دفن شده اند. او در سال 1519 میلادی در فرانسه درگذشت و در یک عمارت دفن شد، اما این عمارت در جریان انقلاب فرانسه به شدت آسیب دید و در سال 1802 میلادی تخریب شد. بسیاری از بورهای این مکان تخریب شدند یا محتوای آنها به مکان دیگری منتقل شد. از این رو محل دفن بقایای داوینچی امروز مشخص نیست. ولا دراکولا در قرن 15 میلادی حکمران والاچیا بود و برای استقلال این منطقه از ترک‌های عثمانی جنگید. گفته می شود او لقب به میخ زننده را به دست آورد، چرا که روش مورد علاقه اش برای اعدام این بود که دشمنانش را 4 میخ می کرد. نام خانوادگی ولاد که دراکولا است در زبان رومانی اژدها معنی میشد، اما امروزه معنای آن شیطان است. داستان‌های او الهام بخش قصه های دراکولای خون آشام شد. مقبره او هرگز پیدا نشد. فرانسیس دریک که کاپیتان مورد علاقه ملکه الیزابت اول بود، در سال 1596 در پاناما کشته شد. پس از مرگ او جسدش را زره پوشاندند، در تابوت سربی مهر و موم کردند و در حدود 24 کیلومتری شهر پورتوبولو در دریا دفن کردند. از آن زمان غواصان، باستانشناسان و جویندگان گنج به دنبال آن بوده‌اند، اما تا کنون محل دقیق بقایای او پیدا نشده است. هارالد بلاتانت که به هارالد دندان آبی معروف بود، چرا که عاشق تمشک آبی بود و همواره حداقل یکی از دندانهایش در اثر خوردن آنها آبی بود. پادشاه قرن 10 دانمارک و نروژ بود که برای متحد کردن قبیله‌های وایکینگی این منطقه شهرت دارد. برخی منابع میگویند او به دست پسرش اسوین به زور از پادشاهی ختم شده است. باستانشناسان تا کنون چندین مورد از بقایای استحکامات ساخته هارالد را کشف کرده اند، اما هنوز اثری از مقبره او پیدا نشده است.